خدمت آقای احمد خدایاری هستیم، یکی از قدیمی ترین کمپرسازا با هیولایی که پشتشون پارکه. احمد آقا سلام. سلام. بفرمایید که چه کردید، چی بود و چی شد که به اینجا رسید؟ خیلی مفصل و طولانی از تو چند بخش میخوام به شما این پروژه رو توضیح بدم. یه قسمت اتفاقاتی که روی در واقع بیس خود ماشین خالیش قبل از اتاق سازی و کمپر بود شدنش در واقع داشته این ماشین، که اولین اتفاقی که افتاد روی این ماشین از اون شروع مزایدهش بگم که این ماشین مزایده نظامی بوده. رنگ ماشین خاکی بوده که طبیعتاً بعد از اینکه انتقال پیدا میکنه شخصی میشه، این ماشین رو رنگش رو عوض میکنن. همونجور که اگه ببینید لای در ماشین رنگ سابقش مشخصه. این ماشین اساساً این رنگی بوده. وقتی ولی تغییر رنگ که میشه دیگه اعلام میکنن که باید یه رنگی غیر از این رنگ خاکی باشه، غیر از رنگ‌های نظامی باشه، ولی رنگ سابق باید یه جایی مشخص باشه. یعنی این شکلیه که دولت استفادهش از ماشین که تموم شد اینو مزایده میکنه، مردم عادی میتونن بخرنش ولی حق ندارن با رنگ نظامی استفاده کنن. اون باید تغییر کنه. حالا یه سری رنگ‌ها یا اونا پیشنهاد میدن یا اینا درخواست میدن، ولی غیر از رنگ نظامی میتونن تغییر رنگ بگیرن که این ماشین سفید شده. اسم ماشین چیه؟ تویوتا سری 70 موتور 4500 EFI وانت زده، موتور افسانه‌ای تویوتا که خیلی حتی معتقدن از وانجیار موتور بعدیش هم این موتور قوی‌تر و سخت‌کارتر است. کما اینکه می‌بینیم تو خاورمیانه این ماشین جنگ میکنه، قاچاق میکنه، سوخت این ور اون ور میبره و خب واقعا دیگه حرفی توی کیفیت این ماشین نیست. کیفیتش و حرفش واقعا بحث نداره. و اصلا میدونی که بذار یه چیزی هم وسط حرفت من اضافه کنم. تویوتا تنها ماشینیه که شما توی هر روستایی تو هر کشوری که بری هم مکانیکش پیدا میشه هم قطعات یدکیش. آره. این ماشین به خاطر تحمل بار خوبی که داره، شاسی گردن کلفتی که داره، برای این کار ایدئال ترین وانته به نظر من. حالا توی ایران، حالا نه بچه بگن فورد مدل فلان، توی ایرانی وانتایی که داریم بهترین ماشین این هست. بهترین وانت برای تراک کردن این ماشینه، هم سرعتش، چالاکیش، خیلی ماشین خوبیه. حالا ما اومدیم که شروع کنیم در این پروژه. وقتی می‌خواست کارش انجام بشه، محور عقب این ماشین رو بردن عقب. حدود 40 سانت این محور چرخ عقب رفته عقب. این محور عقب وقتی جابجا میشه یه سری مسائل چالشایی داره که شامل جابجا شدن میل موجگیر که ارتفاعش، کمک‌های ماشین که باید تغییر کنه. کمک‌های عقب این ماشین تبدیل شده به کمک لکسوس LX 570. میل موجگیرها تغییر کردن به خاطر جابجایی‌هایی که روی شاسی دارن، ارتفاعش تغییر میکنه و یه سری اینجور مسائلی داشته که اینا همه به نحو احسن توسط یکی از دوستانم انجام شده. یعنی شاسی رو بریدید؟ چقدر؟ نه شاسی بریده نشده، محور عقب از جاش جدا شده، روی شاسی جای عقب‌تری نصب شده با تغییراتی که در واقع روش انجام شده. شاسی برش نخورده. فهمیدم. بعضیا این کار رو کردن ولی اصلا بریدن شاسی رو ما موافقش نیستیم. شاسی ثابت خودش بوده، محور رفته عقب، تو ادامه شاسی مقدار اضافه شده برای نصب اتاق. این کارو به خاطر کنترل مرکز ثقل انجام دادید. مرکز ثقل ماشین که این اتاق خیلی پشت چرخ در واقع ادامه نداشته باشه. خب بعد از اینکه این کارو کردی اتاق شروع شد. اتاق رو بله. جنس بدنی اتاق چیه؟ جنس بدنی اتاق یه نوعی میشه گفت، یه نوع خاصی از پلای بوده که یه روکش فایبر طوری تقریبا داره. این یه جنسی تو اتاق سازی که توی آلمان استفاده میشه. یکی از دوستانمون حالا اینو اینجا بهش بالاخره دسترسی پیدا کرده، آورده، شروع کرده باهاش این رو ساخته. این یه متریالیه که در واقع قبلا هم کار شده بوده و توی این کار دوباره استفاده شده. یه جنس خیلی باحال و مقاوم و وزنی هم جنس خیلی خوبی داره. و اینکه یه سری لوازم، آپشن ها، کارکردهای بیرون این اتاق ما نصب کردیم. یه سری داخل کابین تغییرات داریم، یه سری هم داخل کمپر. اول داخل کابین رو بگم. تویوتای مدل 2001 داخلش این شکلی نیست.
این داشبورد عوض شده، مدل بالایی اومده روش 2017 اگر اشتباه نکنم، امیدوارم اشتباه نکرده باشم. فرمون جی آر اومده روش که کنترل مدیا پلیر و کروز کنترل و اینا داره که روی این ماشین بابت کروز کنترلش هزینه اضافی بهش تعلق میگیره بابت سیستمی که باید داخل در واقع روی دریچه گازش اضافه بشه. اینو برای ما میان انجام میدن. این رو من از اون جهت میگم، خیلی واردش نمیشم که چیزی نگم اشتباه باشه توی این مسئله. دیفلاک نصبه یا برای زیباییه؟ دیفلاکش رو برای زیبایی فهمیدم، برای زیبایی. نه برای زیبایی میگم، نپرس که الان من چون مطمئن نیستم، چون مالک خود رو برده بود یه کاری کرده بود، نمیدونم. کاری که تو کردی نیست. آره کاری که من کردم پس بگذاریم ازش. آره کاری که من کردم نیست. دوربین ثبت وقایع، مانیتور و اینا که حالا داشبوردم گفتم که به چه ترتیبی انجام شد. صندلی بی ام و اتاق صندلی بخش ماکسیماستین، صندلی ماکسیمایی که روی تویوتا سری 70 علیرغم ابعاد و هیکلی که داره هر صندلی بهش نمیخوره. اگه کسی خواست صندلی بذاره روی این ماشین، صندلی ماکسیما بهترین گزینه است. صندلی بی ام و اتاق 3 و اینا هم میشه گذاشت که راحتی اینو ندارن به خاطر فرم زیر صندلیش که خیلی بالاست. صندلی دیگه‌ای بذارنش، مثلا از انواع صندلی لکسوس یا بی ام و اتاق 7 اگه بذارن پا میاد میچسبه به فرمون، قابل استفاده نمیشه. به خاطر این ارتفاع صندلی ماکسیما مناسب ترین گزینه بود که برای این پیدا کردیم و در واقع انجام شد. بریم از بیرون ماشین شروع کنیم. تغییراتی که انجام دادی، وسایلی که اضافه شده رو یکی یکی به اون بگو. از آینه بغل شروع کن. از آینه بغل. این ماشین آینه بغل خود تویوتا آینه کوچیکیه که در واقع با توجه به باریک بودن ماشین کفایت خودش رو میکنه، ولی وقتی تبدیل شد به کمپر و اتاق اومده بیرون، نیاز داشته که آینه ها عوض بشن، آینه عریض‌تر بشه. آینه فابریک خود تویوتاست، برای انواع مدل‌های کاروان معمولا این رو روش میندازن که پایه بلندی داره، کشویی حتی میتونه بیشتر از این هم بشه. در واقع وقتی این آینه به این صورت باز میشه، دید خیلی زیادی میده که تو این سایز اتاق نیازی به این قسمتی کشویش نیست. این همین قدرش رو هم کار ما رو انجام میده و دو تیکه آینه است برای دیدن قسمت در واقع چرخ پایین و آینه دید معمولیش که رو به عقب دید میده. یه آینه خیلی کامله که هیچ کم و کسری برای دید عقب نمیذاره با توجه به اتاق بزرگی که هست. رینگ و لاستیکاش عوض شده، باز مال خود فابریک خود تویوتاست. مدل بالایی تحمل بار خیلی خوب داره. لاستیک‌ها استانداردشون 125 هستش. هر لاستیکی حدود 1 تن و 900 تحمل بار داره. تو باکس های کناری که در واقع کار شده روی ماشین، جعبه عقب باکس بار هستش، جای لوازمه. اینجا لوازم میشه گذاشت برای استفاده انواع لوازم. یه کشو روی این در نظر گرفتم، جای ابزار هست و باز لوازم. یه کشوی دیگه اینجا داره، باز به همین ترتیب برای لوازم. این باکس یه خورده کار داره، اینو یه ذره از نزدیک بگیریم که مشخص بشه سیستم چی هستش. بخش گازرسانی این ماشین هستش. اینو ما ترومای آلمان کار کردیم، سیستم ایمنی گازه که تو شرایط مختلف با ضربه، با بریدگی شلنگ، با خدا نکرده چپ شدن ماشین، هر کدوم از این شرایط اتفاق بیفته، تو سرعت‌های بالای 30 کیلومتر ضربه بخوره به ماشین، کلاً گاز رو قطع میکنه. یا حتی اگه کپسول وصل باشه بشه، یکی از این شیرها که سرش هرزه، این شیر باز باشه یا این شلنگ اینجا ببریم ما، خودش به صورت اتومات این قرمز میشه و گاز رو قطع میکنه. اینجوری که الان هست تو شرایط قطعه و این سوئیچ ریستشه. این سیستم تروماه و مدل 2 کپسولش هست، تک کپسولش هم هست. یه چیز خیلی حالا قیمتی هست، گرون قیمت در واقع، ولی برای ایمنی ماشین 100% نیاز و یه چیز خیلی خوبیه که از اون سیلندرهای گاز LPG روش می‌بندیم. LPG بله. خب این پشتی داریم. این پشت حالا یه سپر هست، چون ارتفاع ماشین زیاده، این سپر رو اینجا کار کردن که در واقع برای ضربه خور پشت ماشین نیاد بره زیر این ماشین. و البته که متحرک این سپر اگه تو جای شیب باشه، این سپر میاد بالا و دوباره میتونه برگرده پایین، به زمین نگیره. تو شیب توی اروپا باید این سپر باشه تو ماشین‌های بلند که بتونن معاینه فنی بگیرن. البته جدیداً تو ایران هم رفتن سراغ این مسئله، روی کامیون‌های قدیمی که خیلی ارتفاع زیاد داره الزام کردن که بذارن روش. 2 تا باکس اینجا هست، جای لوازم. زاپاس اونجا هست. کنار زاپاس یه پایه‌ای هست که توش یه لوله ال قرار میگیره برای پایین آوردن زاپاس با قرقره. اون هست. یه وافل بورد تاشو اون بالا نصب شده، تو مواقع در واقع ضروری میشه استفاده کرد ازش.
نردبون تاشه کنار ماشین برای بالا رفتن احیانا نیاز بشه. بازش میکنی یه نردبونو؟ میله اینجا هست، یه میله اینجاست، نردبونه رو الان بازش نکنیم. تو رو چسب خدا زدم، بازش نه کن. داخلشو چسب زدیم، اینا رو نگه داشتم بمونه تا ما پس نفهمیدیم باز این بشه. الان لوله چیه اینجا. تا آخر فیلم شاید خوش شد بازش کردم. یه میله اینجا داریم برای سایبونه که اگر احیانا سایبون از حالت برقی، موتور برقیش به هر مشکلی خورد، با این میله به صورت دستی سایبون قابل باز و بسته کردنه. این باکسر هم باز کن ببینیم توش چقدره. میله باکس اینجا عالی. که برای وسایل مثل معمولا، حالا من همه ماشینایی که تجهیز میکنم پشتشون دوتا باکس من میذارم. یکیش معمولا توش صندلی و میز بیرون که معمولا پایه‌هاش گلی و کثیف میشه رو تو اینا میذاریم و منقل و سیخ و این وسایلی که داخل ماشین رو کثیف میتونه بکنه اینا رو بیرون ماشین استفاده می‌کنیم. این 3-4 تا سفید و اینا رو بگو. این قسمت یکی دوش بیرونی ماشینه، آب گرم و آب سرد به این صورت قابل استفاده است بیرون. پایین تر از این باکس بعدی یک کیت چند کاره است برای پر کردن مخزن آب. کیت کارواش به این میتونه وصل بشه، یه شلنگ 6 متری داره که برای شستشوی ماشین میشه استفاده کرد و هر مصرف دیگه ای باشه. یه دونه هم برداشت برق 12 ولت اینجا سوکت فندکی هست، پمپ بادی برای قایق باد کردنی، چرخی چیزی اگه بخوام بزنن فندکی اینجا دیگه داخل ماشین نرن، از همین استفاده بشه. یه دونه دیگه هم ورودی برق دفاع فرانسه است، این هم ورودی برق ها به این صورت از شده. 220 وصل میشه. 220 که وصل میکنیم به ماشین برای استفاده های 220 داخلی و البته شارژ کردن باتری ماشین. توی کمپ سایت یا جایی که برق باشه میتونیم بزنیم به این و نامحدود برق استفاده اون کنیم. یکی این پایه سایبونی هستش که باز بشه. پایه سایبون وقتی باز میشه برای اینکه بادینو نکنه دو تا پایه ازش میاد، مایل میخوره تو زاویه تقریبا 45 درجه وصل ماشین میشه. اول باکس زیرش رو بهم نشون بده چیه. باکس زیرش باز باکس باره، مثل باکسی که اون طرف بود. انقدری که به ما فضا داده در واقع جا بوده. یعنی بیشتر سعیتون این بود از همه فضاها استفاده بکنید، فضای پرت نداشته باشید. این قسمت هم که نردبون ورودیه. به این صورت برای ورود به کاروان این نردبون کار شده. باز یه باکس بار لوازم باره و این کابل که در واقع برای برق بود تو این قسمت. ورودی برق. ورودی برق. این کابل به این صورت اینو میزنیم دیگه هر جایی که دو شاخه باشه، حالا میتونه موتور برق باشه، میتونه برق شهر باشه یا هر 220 ولتی که دیگه در دسترس باشه، از اینجا میتونیم برق بدیم به کاروان. باز یه کشوی دیگه هم اینجا برای لوازم هست که داخلش منقله. این کشوی اینجا یه دریچه اینجا کار کردیم. اجاق بیرونی ماشین برای پخت و پز بیرون در واقع توی کمپ. حالا من خودم که حداقل سلیقه‌م اینجوریه که بیشتر این اجاق رو استفاده می‌کنم. توی کمپ خب خیلی علاقه‌ای ندارم به پخت و پز توی ماشین، جایی که امکانش باشه بیرون ماشین استفاده می‌کنیم، یا پخت و پزایی که معمولا بودار باشن، روغنی باشه، اینا همه بیرون ماشین انجام بشه بهتره. خیلی در واقع آپشن پرمصرفیه. این دیگه لنگه اون یکی پایه‌ای که اون طرف بود برای سایبان. این چراغ مخصوص پخت و پز اینجا که تو مواقع پخت و پز میتونیم روشن کنیم و دو تا چراغ هم بالا هست که برای روشن کردن محیط کمپمون. دوربین 360 درجه داره ماشین، یکی اینجاست، یکی پشت ماشین، یکی اون طرف و یکی هم جلوی ماشین که داخل توی کمپر که هستیم دور ماشین رو بتونیم با اینا ببینیم. و این طرف ماشین دیگه فکر نمی‌کنم مسئله‌ای مونده باشه. بریم تو. داخل. سایبون هم که گفتی سایبون برقیه. بله. از در برامون شروع کن. از در کمپریه، در فابریک کمپر کار شده روی این ماشین. این درای خوبی که دارن هم به لحاظ باز و بسته شدن و مدل دستگیره‌شون جوری کار شده که الان این دستگیره رو می‌بینید دستگیره بیرون پایین‌تر کار شده که از پایین دسترسی بهش خوب باشه و داخل بالاتره، چون وقتی میری بالا خیلی نیاز نباشه بیای پایین بره. این یه امتیازی که روی این درا هست نسبت به قفل‌های معمولی. دیگه خود در پرده داره، شیشه‌اش
دوجه داره از خود در عایق از نظر تبادل دما خیلی عملکرد خوبی داره. یه سقف زباله اینجا داره برای دم دست که حالا بیرون. فقط این درا من یادمه یه گیرم اون طرف داره رو بدنه نصب میشه، زمانی که باز میشه بله. بعضیاشون جک دارن. آره. بعضیاشون یه گیره اینجا دارن که الان تو داشبورد هنوز وصلش نکردم. یادم رفته بود. خب شما برید اول. کفشارم باید در بیاریم چون کفو شبیه تلویزیون رنگی درست کرده احمد آقا. من از احمد آقا خواستم که یه لحظه بیرون وایسته که من تور رو بگیرم کامل، یه برداشتی از ابعادش داشته باشید. خب احمد آقا بفرمایید. خب تو این قسمت ما 2 تا کمد داریم. روی اون شیبی هست که پشت ماشین دیدین، اون قسمت پایین در واقع یه پخی داره و شده این کمد. اینجا آویز لباسای در واقع رگالی هستش. این طرف طبقه هست که ماشین 4 نفر است، برای 4 نفر در واقع طبقه در نظر گرفتیم که لباساشون رو جداگانه تو طبقات خودشون بذارن. قسمت پایین این دری که اینجا هست، این تأسیسات و مغز کل کمپر تو این قسمت قرار گرفته. حالا اینم اگه من درشو باز کنم بخوایم ببینین به این صورت میشه. حالا لازمه اینم الان توضیحشو الان به شما بدم. بفرمایید. داره باتری لیتیوم 200 آمپر داریم. شارژر باز برای باتری لیتیوم که از برق شهر وقتی میزنیم مستقیم باتری رو هم شروع میکنه به شارژ کردن. اینورتر داریم برای تولید برق 220 ولتمون توی ماشین، موقعی که به شهر جایی وصل نیستیم از همین باتری تبدیل میکنه و 220 ولت رو توی ماشین ما میتونیم استفاده کنیم. این رلی هست که با فرامین از روی کابینت ها که کلیدشو بعداً میبینیم فقط با این کابل، یه کابل مثل سیم تلفونه، با پالس به اینجا میگه که برق‌های قوی رو به کجا بفرسته. در واقع سیم کشی قوی رو ما تو ماشین دیگه نگردوندیم، فقط فرامین میاد اینجا تقسیم میکنه به اون جایی که باید بره. جعبه فیوز هست برای مواردی که کلیدی نیستن، کلیدهای آن آفشون روی خودشون و مستقیم از جعبه فیوز رفته. 8 تا اینجا فیوز داریم، 8 تا اینجا برای مصرف کننده هامون. نکته خیلی جالب و خاص و قطعا برای اولین بار توی ایران استفاده از برند رنوجی هستش که من حداقل تا الان ندیدم، اگه کسی دیده بگه، که این رنوجی برای شارژ باتری لیتیوم از طریق دینام هست و دیسی به دیسیه. در واقع 12 ولت رو میگیره و 12 ولت رو میده برای شارژ کردن باتری. قبل از این همیشه سیم از دینام جلو میومد عقب باتری رو شارژ میکرد. تفاوتش با شارژ معمولی وقتی این هست مثل اینکه مثلا یه دونه گوشی آیفون رو با شارژر فیک شارژ کنی یا با شارژر اصلی. در واقع همه اینا خروجیشون یک عدده ولی اون در واقع ریتم شارژ کردن روی این خیلی فرق میکنه و خودش اتومات قطع میکنه، ماشین خاموش شه دیگه، نمیذاره باتری جلو مصرف بشه. موقعی که ماشین روشن بشه سینک میکنه، اینا رو با هم دیگه شارژ میکنه و اینجور اتفاقایی که این رنوجی رو ما جدیداً توی اکثر ماشینا داریم استفاده میکنیم. فوق العاده برند خوب و با دوام و امریکایی هم هستش. تو مسئله وارداتش هم یه خورده داستان هست. و بیتی که اینجا داریم، باز این قطعه کوچیکی که اینجا میبینین، این بیتی باز مربوط به همون رنوجی هست. از طریق این تمام مانیتورینگ در واقع باتری روی گوشی شما میاد، با بلوتوث میتونیم بهش وصل بشین و این اتفاقات بیفته. و یه رله دیگه ای هم که باز داریم اینجا، این گوشه یه رله داریم. این رله خیلی خیلی چیز باحالیه و قبل از این سلکتور میذاشتن که برق بیرون رو ما انتخاب بکنیم یا برق مثلا شهر باشه، چیزایی که با کانکتور توی در واقع صنعت اتفاق میفته. ولی توی ماشین برای اینکه فاز و نول احیانا رو بدن نره، این کلید وقتی که برق شهر رو میدیم خودش اون برق رو انتخاب میکنه، اولویت میده به اینورتر و میده تو دو شاخه ها. شما اینورتر رو روشن داری یه چیز استفاده میکنی، به محض اینکه برق شهر رو وصل کنی برق شهر رو میگیره و خروجیش رو میده داخل ماشین. اینورتر رو خودش میذاره کنار و شما دو شاخه رو تو هر جهتی به این وصل بکنی، برق بیرون رو، چون تا قبل از این ما با این مسئله داشتیم، دو شاخه رو تو هر جهتی بزنی، این دقیقاً تو در واقع فاز و نول رو به یک جهت خودش میده. پریز ما سویچ انجام میده. غیر از سویچ دو شاخه رو هر جهت شما بزنی این خروجیش یک چیزه، تغییر نمیکنه جای فاز و نولش. این قسمت تابلو برق بود. حالا این سیستم صوتی هم روی این نصب شده.
یه مسئله دیگه توی این ماشین حالا من کار کردم، حالا به نظر خودم خیلی باحال بوده و در واقع تفاوت این ماشین هست. قفل هایی که روی این ما کار کردیم، این قفل ها و قفل های سری در واقع کابینت هاشون قفل هایی هستن که کششی هستن. بعد از اینکه در واقع در بسته میشه، مثل وکیوم در واقع ماشینایی که جدید روشون دارن، در رو بعد از بستن یه مرحله وکیوم میکنه. این قفل ها به این صورت عمل میکنن که بعد از اینکه در واقع میاد سر جاش، با یه مرحله چرخوندن این قفل رو میکشه جلو، در رو سفت میکنه و خیلی قفلای محکم و با دوام و تحت فشار در رو نگه میداره. هم اون قفلا اونجوری هم این قفلای کابینت بالایی و پایینی همون باز همون سیستم هست با نوع دیگه ای دستگیرش. اینا به این صورت، یعنی اینجا که هست اینا وقتی فشار میدیم در رو میکشه داخل، پرس میکنه و خیلی قفلای با دوام و باحالی ان نسبت به قفلایی که قبلا استفاده میکردیم. قبل از اینکه بیا این طرف همون دستشویی رو باز کن ببینیم توشو. به به چه دلباز. انتخاب رنگت واقعا معرکه بوده. با اینکه من و تو سلیقه رنگیمون اصلا به هم نمیخونه ولی واقعا پسندیدم. همون دستشویی عالی. همون دستشویی به این صورت. بعد اینو ما اومدیم باز یه مدل برای گرمایش آبش استفاده کردیم. تمام تاسیسات گرمایش آب توی این قسمت کار شده. پمپ آب و مخزن آب گرم و آب گرم کن همشون همین اینجا کار شده. داخل ماشین که از مسئله یخ زدن و اینا هم نداشته باشه. همون آب گرم کنای دیزل رو کار کردیم. ولی براش یه مخزن 20 لیتری 25 لیتری گذاشتیم. آب اون رو گرم میکنه. تو 5 دقیقه تقریبا به شما آب 50 درجه رو حدود 25 لیتر آماده میکنه. فوق العاده سیستم باحالی شده. من برای اولین بار این کار رو کردم. قبلا جور دیگه اینا رو استفاده میکردیم روی ماشینا و تستی که ازش گرفتیم، جوابی که گرفتیم فوق العاده بود. مخزنش عایق شده. اختلافی که با کمبی داره، کمبی مخزنش عایق نیست، گرم که میشه ولش میکنی گرماشو از دست میده. 24 ساعت من 50 درجه این آب رو گرم کردم، 24 ساعت بعد دماش روی 36 درجه بود توی این هوایی که الانم فصل زمستون. ما هم دقیقاً توی ولکان همین سیستم رو اجرا کرده بودیم و حسنش اینه که شما وقتی 50 لیتر آب داغ داری یعنی میتونی 150 لیتر حموم کنی، چون اینو قاطی میکنی با آبای سرد و دوباره مصرفش اونقدر کم میشه. آب گرم کنی که دیگه به چشم نمیاد. یه پنجره داری دوش رو سقف، هواکش نداری؟ هواکش نذاشتم این پنجره رو، چون قبلا جوابش رو گرفتم. باز میکنی اصلا خیلی بهتر از هواکش در واقع تهویه رو انجام میده. جنس دیوارها چیه؟ دیوارها بیس دیوار پلایوود روس ضد آبه و روی دیوار پی وی سی باز کار شده. یعنی 100% ضد آب. حالا زیرش چوبه هم خودش ضد آبه ولی این پی وی سی که کار شده این خودش ضد آبه. روشویی پی وی سی کامل و کلید توالت اینجا هست. روشنایی چراغ در واقع سرویسی که هم دور آینه رو داریم هم یه نور سقفی داریم حالا برای استفاده بیشتر اگه بخوان. دوش سقفی به جرئت میگم من همون دستشویی تا حالا به این باحالی تو ماشینای ایرانی ندیدم و دلیلش هم میدید چیه؟ فرم اتاقه. توی ون شما اونجا یه زاویه داری، نمیتونی انقدر چارگوش و جادار در بیاری. دقیقاً اختلافی امتیازی که این مدل اتاق کار کردن داره نسبت به ون همین این مسئله است. خب این طرف چی داری؟ یخچال فریزر؟ این طرف از پایین بگم از بالا شروع کنیم. هر جا شما میگی. کولر که با سیستم خود ماشین کار میکنه. وقتی ماشین روشن باشه اینجا هم میتونیم کولر داشته باشیم. با این کلید اینجا ما کولر میگیریم. بعد از کولر میایم یخچال در واقع قسمت فریزر یخچالمونه و خود یخچالش. بذار باز کن ببینیم. اینم از نظر ابعاد یخچال. قسمت بعد لباسشویی رو داریم. یه لباسشویی 3 کیلویی اینجا هستش. برند فیلکو. لباسشویی خیلی باحالی هم بود. حالا ما یه بار استفادهش کردیم و چیز باحالی بود. تو قسمت پایین‌تر نه وارداتی هم. 4 تا دریچه برای بخاری خودرو گرمایش در واقع با سیستم همون موتور ماشین. موقعی که ماشین روشنه تو جاده در حرکت هستیم با این بخاری میتونیم عقبو گرم کنیم و این دریچه تک دریچه برای بخاری درجاست که همون پشت نصبه. همون پشت نصبه، همون زیره. هم بخاری خودرویی اونجاست هم بخاری درجا. این هم یه دریچه حواس اینجا برای مکش همه این دمنده ها. بخاری خودرو وقتی میدمه از همونجا بکشه یا بخاری درجا باز یه تنفس نیاز داره، همونجا اتفاق میفته اینا. از این قسمت گذر کنیم میایم به سمت آشپزخونه.
کلید بخاری درجا رو اینجا داریم. بخاری درجا ابرش باخر روش کار شده. کنار بخاری درجا مانیتوری رو داریم که به تلویزیون جلو وصله، به اون تلویزیونی که اون قسمت هست، که اینجا هر تصویری داشته باشیم، فیلمی باشه، هرچی باشه، یا تصاویر دوربین مدار بستمون رو روی همون مانیتور میتونیم ببینیم. اینجا هم هر فلشی بزنیم در واقع میتونیم اینجا تصویرش رو داشته باشیم. صداش هم که از همون سیستم میاد برای ما، در واقع یه پارچه از سیستمش. کلیدایی که کار شده اینجا کلید آلمانی هن، مخصوص کمپر، شبیه خونگیه ولی به خاطر سایزش خیلی راحت و کلیدای خیلی باحالی هن. من دیدم اینا رو هم تو سفری که داشتم، از اینا هم در واقع استفاده کردیم. پنجره پشت آشپزخونه، سینک و گاز تدفورد، باز من قبلا این رو روی ماشین خودم داشتم استفاده کرده بودم، فوق العاده کارآمد و خیلی باحال. این مدل تدفورد اگه کسی خواست بخره اینو شک نکنه، اجاق خیلی خیلی کارآمدیه، هم به لحاظ سایز اگه شما داری پیشنهاد میدی قیمتش چنده؟ حدود فکر میکنم بین 50 تا 60 تومان باشه. مگه پیکنیک چشه؟ مگه پیکنیک چشه؟ البته 50 60 تومان با شیرش میزنه بالا دیگه، شیرش جداست. شیرش هم گرونه. این زیر چی داریم؟ این زیر این کشویی که برای قاشق و چنگال در نظر گرفتیم، خیلی هم شیک، لوازم پیچ‌بستی به کف. اینش حالا جابجا میشه اگر بخوان مثلا لوازمی به سایز وسایل تغییر کنه. اینو تو این قسمت داریم. باز این قفلا رو من خودم خیلی تو این کار خوشم اومد، چیز باحالیه. اگه کسی نظرش بود از اینا استفاده بکنه، شک نکنه. خیلی همه چی رو پرس میکنه و قشنگ نگه میداره. کابینت زیر ظرفشویی مونه برای ظرفای بزرگتر. باز اونم که سوپرمارکت، اونورم یه سوپرمارکت کنار هست باز برای بقیه لوازم که ادویه‌جات و در واقع پخت و پز و این داستانا اینجا باشه. بیجامون عوض کنیم. خب از همین ور بچرخم برم ادامه رو. خب تو این قسمت تخت رو ما داریم، تخت خوابی که در واقع کشویی هست، میتونیم بکشیمش بیاد جلو و به این صورت نصب میشه به سقف. اینا پایه های کمربند ایمنیه که اول آقا تو سقف قایمشون کرده و خود کمربندم که بیس تخت خواب رو تشکیل داده واسه اینکه راحت بتونید روش بخوابید. به این صورت یه تخت خواب باحالی اینجا در میاد با تلویزیون و سانروف داره. 2 تا پنجره هم سر تخت خواب هست. ابعاد تخت خوابم بگو. 180 175. یعنی داخل به داخل اتاقمون 175. ارتفاع سقفمون هم 190. 192 نیم. آها. خیلی هم عالیه. اینم از تخت. اینجا که تخت اینجا اومد کشیدم اومد اینجا قفل شد، یعنی الان ما بهش بزنیم جابجا نمیشه. سوال نشه که اینو ما کشیدیم بردیم اینجا یا مثلا موقع بالا پایین شدن تکون بخوره. دوباره جلو هم که میره یه استوپ هم همونجا میگیره. الان اینجا اومد اینجا هم استوپش رو گرفت، بر نمیگرده. این ماشین در اصل 2 نفر است. 2 نفر و یه بچه. 2 نفر و یه بچه، شاید 2 بچه. حالا مثلا یه بزرگسالم باشه این زمین میتونه بخوابه؟ نه اونجا نمیخوابه، جا داریم براش. این خب نشونم بده بفهم. ببخشید. خب تو این قسمت حالا ما یه میزی در نظر گرفتیم. باز پایه میز برهمی آلمانه که این میز کشویی جابجا میشه برای راحتی تو موقع استفادهش. برای نشستن میشه جابجاش کرد و البته به این سمت میشه جابجاش کرد. حالا این میز اگه کوچیک بود میتونیم اینجوری استفادهش کنیم، اگه نیاز بود این رو هم میتونیم باز کنیم، اگه اینقدر نیاز بود میتونیم اینو ببندیم بیاریمش کنارتر و هر سایزی که در واقع به کارمون بیاد. این میز اینجوری قابل استفاده است و موقعی که ببریمش پایین اینجا ما یه در واقع یک دست مبل اینجا ما داریم که میتونیم سر تا سر در واقع نیمکت سر تا سری میشه. اینجا میشه نشست روی این میره سر جاش، قفل میشه اینا به این صورت. و این تیکه اضافه که روی تخت بود بعضی موقعا چیه متفاوت شد
اینم برای اینجا رو داریم. حالا برای خواب این ارزش کمه، اینا رو ما میکشیم بیرون، اینا باز میشه به این صورت. این یه خود دیگه باید بیاد بیرون، این اینجوری میشه، این یکی هم به همین ترتیب. میزم که اون تیکه اضافهش الان معلوم میزم شد. الان باز میکنم. هم میزش در واقع میتونست استفاده بشه، هم برای خواب در واقع استفاده میشه به این صورت. یه تخت تقریبا یه نفره خوب داره میده، آره راحت میشه روش یه خوابید. نفره باحال. حتی برای نشستن هم توی حالت دیگه اگر 4 نفره بخوان دور این میز غذا بخورن، این میز وقتی میاد بالا اینجوری در واقع دو تا جای 2 نفر نشستن نیمکت بزرگ استفاده و یه میز می‌کنی. باحال، یعنی 4 نفر قشنگ میتونن روی این میز غذا بخورن. حالا من قفلش آزاد کنم بیاد این ورتر باز بزرگترم. آره رد شدنی چه اینو ببندی در واقع رد چی نیست که راه رو کلا ببنده وقتی میز هست. اینم از این قسمت. سانروف هم که اونجا باز میشه، چراغ داره، 2 تا پنجره هم رو تاج داریم. اون 2 تا در چوبیا گفتی کموده. اون 2 تا هم کمدیه که در واقع یه مقدار کوچولوه. فضایی داره کوچیکه بابت همون پیچ تاج هستش جلوی تاج. این کشویی که ما کشیدیم بیرون زیر این طرفیه سینک و گاز بیرونیمون بود که کنارش هم یه فضایی داشت برای استفاده. این هم جا کفشی شده اینجا براشون. این هم فضای کفشه که اینجا در واقع تو این قسمت قابل استفاده است. فضای لباس ما اون 2 تا کمد روبرویی شد، اینجا کف شد و این 2 تا کمدی که اینجا بودن این پشت است. به علاوه درم که پشه بندی داره و به این صورت در واقع پشه بند قابل استفاده است. کلیدی که اینجا داریم پمپ آب، یخچال، مدیا پلیرمون، اینورترمون و چراغ‌های کمپ بیرونی و غیره از اینجا قابل کنترل هست. تو دیگه کفو چی کار کردی؟ کف هم چوبه. کف چوبه غیر از عایقی که زیرش هست 5 سانت. شبیه چیزاست، گرمایش از کفه. همین طریق که کف هست روی سقف هم دقیقاً قرینش هست. همین چیزی که این طرف هست، این طرف زیر پایه دقیقاً بالا سرمون هم همین حرکت شده. نورامون هم برای کم و زیاد کردن نور در واقع اگه بخوایم نوری رو کم کنیم میتونیم با این کلید تاچ کنترلی دیمر داره. بله با این نورامون رو میتونیم کم و زیاد بکنیم. کل این قسمت عقب رو فکر میکنم گفتم، چیزی بعید میدونم از اینجا جا مونده باشه. یه درم که اینجا هست برای بستن در قسمت جلو که از قسمت راننده این فضا رو هم میتونیم ببندیم. و میدونی که حسن این ماشین اینه که شما واسه بالا رفتن ایمنیت فرض میکنید توی جای خیلی بدی چند تا دوز میان سراغ شب خوابیدی، خیلی راحت از تخت میپری، در رو باز میکنی، میشینی پشت فرمون و گازشو میدی میری. از اون طرفش هم حساب کنیم تو شرایط خیلی خوب برفی قشنگ که داری رانندگی میکنی نیازی نیست پیاده‌شی از بارون بیایی برای استراحت، از برف بیایی برای استراحت. اینا رو همه رو من دونه دونه یعنی حسن این دری که شما گذاشتی اینه. خیلی کار اومده و کسی اگر عقب بشینه حوصله‌اش سر نمیره چون با جلو ارتباط داره. ما چون بچه داریم این مسئله برامون ولی از نظر قانونی مشکل داره دیگه، کسی نباید عقب بشینه. از نظر قانونی نباید عقب بشینه ولی خب مجبور باشی میشینی. مجبور باشی میشینی و من خودم خوب استفاده کردم. حالا البته ماشین من کاربریش تو کمپینگ بود، تعریف شده بود روش این مسئله ظرفیت روی اون ماشین، ولی این هست و استفاده میشه دیگه. خب احمد آقا کل هزینه ای که روی این ماشین شد چقدر؟ یعنی اول بهم بگو که ماشینی مثل این خودش الان تو بازار چقدر قیمتش؟ حدود حالا بستگی به تمیزیش هولوش 2 تومن 200 200 و میره با مدل‌های بالاترش میره بالاتر. مدل خیلی بالاترش مثلا تا 7 میلیارد هم هست. درست. نه این ماشین اینو مشابه این 2 تومن 2 تا 2500 در نظر بگیریم. و قسمت کمپر چقدر هزینه‌اش شد؟ قسمت کمپر و تمام تغییراتی که روی ماشین شده فکر می‌کنم حدود 2.5 تا 3 روی این ماشین هزینه شد. البته من هنوز سر جمعش رو کامل ندارم چون یه سری خریدار مالک انجام داده بود، هنوز جمع‌بندی کامل نکردیم ولی فکر می‌کنم حدود 3 تومن. بله می‌بینی تویوتا حیونا عاشق تویوتا نا.
خب سوال آخرم این که چقدر طول کشید ساخته این؟ با توجهی که میدونم تو یه کمپرسازی هستی که از هیچی نمیگذری، وقت میذاری و به اصطلاح خودمون تو آدم کندی هستی چون از هیچی راحت رد نمیشی. چقدر طول کشید درستش کنی؟ اتاق سازی این ماشین میذارم کنار تایمش رو، اتاق سازیش از لحظه‌ای که اومد تو کارگاه از خودت؟ لحظه‌ای که اومد توی کارگاه من تجهیزش رو انجام دادم. این ماشین ما 90 روز کاری قرارداد داشتیم براش. 15 این ماه میشه 90 روز. امروز چندمه؟ امروز 17 92 روز طول کشید. 92 روز. 2 روزم چون برده بود بیرون یه جایی رفت یه دوری باهاش زدم. خیلی هم عالی. ممنونم ازت که داری سعی میکنی استانداردهای کمپر کشورمون رو عوض بکنی. سلامت باشی. آیندگان راجع به تو صحبت خواهد کرد. زنده باشی. کارگاه احمد آقا اون توه، ولی چون یه خود فضا تاریک بود ازش خواستم که کنار خیابون فیلمو بگیریم. ببخشید اگر سر صدای ماشینا اومدن و این چیزا. مرسی که این فیلمو نگاه کردید. اگر دوست داشتید برای دوستانتون بفرستیدش، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، لایک کنید فیلمو. ارادتمندم. خداحافظ.